برای هزاران سال تمام چیزی که از جهان هستی می‌دیدیم از طریق نور مرئی بود. یعنی یه بخش خیلی کوچیکی از پرتوهای الکترومغناطیسی. اما بعد از ساختن ابزارهایی که میتونستن پرتوهای دیگه‌ای مثل ایکس و فروسرخ و رادیویی رو رصد کنن، یهو وسعت دیدمون چندین برابر شد. چیزایی رو دیدیم که قبلا هیچ کس ندیده بود. یکی از این کشفیات کهکشان‌های عجیب غریبی بودن که با انواع پرتوهای الکترومغناطیسی تونستیم درکشون کنیم. امروز میخوام در مورد 4 تا از این هیولاها صحبت کنم. کویزار، بلیزار، کهکشان سیفرت، کهکشان رادیویی. این برنامه با حمایت مالی فیوتک ساخته شده. شرکتی که تخصص اصلیش طراحی و تولید انواع سنسورها یا حسگرهای پیشرفته است. محصولات فیوتک تو پروژه‌های زیادی از سراسر دنیا استفاده میشن. از جمله پروژه‌های بزرگ ناسا. برای اطلاعات کاملتر پیشنهاد میکنم به سایت یا لینکدین فیوتک مراجعه کنید که لینک هر دوشون تو بخش توضیحات ویدیو هست. بعد از اینکه فهمیدیم راه شیری تنها کهکشان جهان هستی نیست و میلیاردها کهکشان دیگه هم وجود داره، توجهمون رفت به این سمت که اینا چه ساختاری دارن و چجوری تشکیل شدن. کم کم متوجه شدیم که بعضی از این کهکشان‌ها با وجود فاصله خیلی زیادی که از ما دارن، نسبت به بقیه کهکشان‌ها پرتوهای خیلی زیادی منتشر میکنن. عجیبتر این بود که تمام این پرتوها از یه نقطه خیلی کوچیکی تو مرکز کهکشان می اومد، شدتش هم بعضی وقتا از کل ستاره‌های اون کهکشان بیشتر بود. بعد از چند دهه تلاش در نهایت به این نتیجه رسیدیم که دلیل این پرتوها ابرسیاه‌چاله‌هایی تو مرکز این کهکشان‌ها هستن. اسم این مناطق مرکزی روشن و فشرده رو گذاشتیم هسته‌های کهکشانی فعال. به کهکشانی هم که یه هسته فعال داشته باشه میگیم کهکشان فعال. اما میدونیم که گرانش سیاهچاله اونقدر شدیده که هیچ نور یا پرتوی الکترومغناطیسی دیگه‌ای نمیتونه ازش فرار کنه. پس این پرتوها دقیقاً از کجا دارن میان؟ جوابش اینه که از 2 تا منبع مختلف که هر دوشون مال سیاهچاله‌ن. یکی دیسک برافزایشی، یکی هم جت نسبیتی. دیسک برافزایشی همون موادی هستند که دور سیاهچاله میچرخن و در نهایت به داخلش سقوط میکنن. حالا این مواد ممکنه اتم‌های یه ستاره باشن که سیاهچاله داره میبلعتش، یا اینکه فقط گاز و غباری باشن که اطراف سیاهچاله وجود داره. ساختارش همونطور که اسمش نشون میده یه صفحه دیسک ماننده، اما چون گرانش سیاهچاله نورش رو خمیده میکنه به این شکل عجیب دیده میشه. نکته مهم اینه که همینطور که این مواد دور سیاهچاله میچرخن، به خاطر اون گرانش شدیدش فشار خیلی زیادی بهشون وارد میشه. با هم برخورد میکنن و به همدیگه فشرده میشن، طوری که دماشون تا چندین میلیون درجه بالا میره. انگار سیاهچاله هم قبل از خوردن غذاشو حسابی داغ میکنه. این گرمای شدید باعث میشه غذای سیاهچاله پرتوهای الکترومغناطیسی زیادی منتشر کنه با فرکانس‌های مختلف، از نور مرئی گرفته تا فروسرخ و ایکس و امواج رادیویی. پس این شد دیسک برافزایشی. اما جت نسبیتی یا فواره نسبیتی چیه؟ سیاهچاله موفق نمیشه تمام مواد اطرافش رو ببلعه، چون یه بخشی از این گازهای یونیزه شده داغ یا همون پلاسما از 2 تا قطب سیاهچاله با یه سرعت خیلی زیاد فوران میکنن به سمت بیرون. سرعت این گازها میتونه تا 1/3 سرعت نور برسه. به خاطر همینه که بهشون میگن فواره های نسبیتی، چون تو این سرعت های خیلی بالا اتفاقاتی میفته که نظریه نسبیت میتونه توصیفشون کنه. پس این اتم های یونیزه شده از داخل یا سطح سیاهچاله نمیان، از دیسک برافزایشی میان. دلیلش هم هنوز کاملا معلوم نشده. یه نظری که وجود داره اینه که میدانهای مغناطیسی دیسک برافزایشی که میچرخن باعث میشه این مواد از 2 تا قطبش به سمت بیرون پرتاب بشن و تا فاصله هزاران سال نوری هم ادامه پیدا کنن. جت‌های نسبیتی هم مثل دیسک برافزایشی پرتوهای الکترومغناطیسی مختلفی منتشر میکنن.
البته همه سیاهچاله‌ها جت نسبیتی ندارن. از بین تمام هسته‌های کهکشانی فعال فقط 10% از این فواره‌ها دارن. پس خلاصه ی حرفم این شد که تو مرکز بعضی از کهکشان‌ها سیاهچاله‌های بزرگی وجود داره که پرتوهای خیلی زیادی منتشر می‌کنن. این پرتوها از دیسک برافزایشی و فواره‌های نسبیتی اون سیاهچاله میان و اینکه به این منطقه فشرده مرکز کهکشان که این پرتوها از اونجا میان میگیم هسته کهکشانی فعال، به خود کهکشان هم میگیم کهکشان فعال. حالا ما اومدیم این کهکشان‌ها رو به دسته‌های مختلفی تقسیم کردیم. گروه اول معروفن به کهکشان‌های سیفرت که اسمشون رو از کارل سیفرت، ستاره‌شناس آمریکایی گرفتن، چون کسی بود که اولین تحقیقات جدی رو تو این زمینه انجام داد. اینا کهکشان‌های مارپیچی هن که یه هسته فعال درخشان دارن. ستاره‌شناسا تخمین میزنن که حدود 2% از کل کهکشان‌های مارپیچی از نوع سیفرت هستن. مثلا یه نمونهش کهکشان NGC 1566 با 40 میلیون سال نوری فاصله داخل صورت فلکی ماهی زرین. این تصویرش با تلسکوپ هابل گرفته شده. اما تو عکس تلسکوپ جیمز وب که از پرتوهای فروسرخ استفاده کرده، هسته فعالش رو خیلی واضح‌تر میشه دید. گروه بعدی از کهکشان‌های فعال کویزارها هستن که تو فارسی بهشون میگیم کوازار یا اختروش. کویزار در اصل مخفف کویزی استلار بوده که معنیش میشه شبیه ستاره. چون زمانی که اینا رو رصد میکردیم به یه تناقض برخورده بودیم. از یه طرف اثر ردشیفت یا انتقال به سرخشون نشون میداد که فاصله خیلی زیادی از ما دارن، از یه طرف هم نور خیلی شدیدی داشتن. هیچ ستاره‌ای که این همه از ما دور باشه نمیتونه یه همچین نور زیادی به ما برسونه. برای همین اسم اینا رو گذاشته بودیم شبیه ستاره یا کویزار. ویژگیشون اینه که نسبت به کهکشان‌های گروه اول یعنی همون سیفرت هم خیلی روشن‌ترن، هم خیلی دورتر و قدیمی‌تر. هسته یک کهکشان کویزار میتونه تا 100,000 برابر از کل کهکشان ما با تمام ستاره‌هاش درخشان‌تر باشه که این نور عظیم همونطور که گفتم از گازهای داغی میاد که دارن سقوط میکنن داخل ابرسیاهچاله مرکز این کهکشان. بعضیاشون هم فواره‌های نسبیتی بزرگی دارن. یه تفاوت دیگه‌شون نسبت به سیفرت اینه که کهکشان‌های سیفرت رو وقتی که رصد می‌کنیم هم میتونیم هسته فعالشون رو ببینیم هم بقیه کهکشان. اما کویزارها اونقدر دورن و هسته‌شون هم اونقدر روشنه که نمیذاره بقیه کهکشان رو ببینیم. مثل زمانی که نور شدید یه ماشین میفته تو چشم شما. دیگه مدل ماشین یا آدمای داخلش رو نمیتونید خوب ببینید. فقط یه نور قوی دیده میشه. مثلا این تصویر کهکشان کویزار 3C273 از تلسکوپ هابله که فقط یه نقطه درخشان شبیه یه ستاره دیده میشه. حدود 2 میلیارد سال نوری از ما فاصله داره. گروه سوم از کهکشان‌های فعال معروفن به کهکشان‌های رادیویی. اینا کهکشان‌های بیضی شکلی هستند با جت‌های نسبیتی که مقدار زیادی پرتوهای رادیویی منتشر می‌کنن. اتفاقی که میفته اینه که این فواره‌ها وقتی برخورد می‌کنن به گازهایی که تو فضای بین کهکشان‌ها وجود داره، 2 تا حباب بزرگ از گاز تشکیل میشه که امواج رادیویی منتشر می‌کنن. بعضی وقتا این حباب‌ها از خود کهکشان بزرگترن، بعضی وقتا هم کوچیک‌تر. یه نمونه از کهکشان‌های رادیویی M87 با 54 میلیون سال نوری فاصله داخل صورت فلکی سنبله. اولین تصویر واقعی که سال 2019 از یه سیاهچاله منتشر شد، مال ابرسیاهچاله مرکز همین کهکشان M87 بود که بعدش هم سال 2022 اولین تصویر واقعی از ابرسیاهچاله مرکز کهکشان خودمون رو دیدیم. تو این عکس که با تلسکوپ هابل گرفته شده میتونید این کهکشان رادیویی رو همراه با جت نسبیتیش ببینید که خیلی هم بزرگ نیست.
اما فواره‌های بعضی از کهکشان‌های رادیویی وحشتناک بزرگه. مثلا کهکشان سیگنس A با 800 میلیون سال نوری فاصله داخل صورت فلکی قو، حباب‌های رادیوییش صدها برابر از خودش بزرگترن. البته فقط با رصد امواج رادیویی دیده میشن، چون این حباب‌ها فرکانس‌های نور مرئی رو منتشر نمی‌کنن. ممکنه این سوال پیش بیاد که تفاوت کهکشان‌های رادیویی با گروه قبلی یعنی کویزارها چیه؟ خلاصش اینه که هر دوشون هم امواج رادیویی منتشر میکنن هم نور مرئی. اما کویزارها نور مرئیشون بیشتره، کهکشان‌های رادیویی پرتوهای رادیویی بیشتری دارن. طبق چیزی که ستاره‌شناسا تخمین زدن، یه چیزی حدود 0.01% از کل کهکشان‌ها رادیویی هستند. آخرین گروه از کهکشان‌های فعال یعنی گروه چهارم بلیزارها یا بلازارها هستند که کلمه بلیز به معنی شعله درخشانه. اینا در واقع همون کویزارن، با این تفاوت که جهت یکی از فواره‌های نسبیتیشون دقیقاً به سمت ماست. همین باعث میشه نورشون حتی از کویزار هم بیشتر باشه. البته این نور شدید خیلی هم متغیره، یعنی در طول یه روز میتونه به طور غیر منظم کم و زیاد بشه که دلیل قطعیشو نمیدونیم، اما احتمالاً به خاطر همون میدانهای مغناطیسی اطراف سیاهچاله است. کهکشان مارکاریان 421 نزدیکترین بلیزار به ماست با حدود 400 میلیون سال نوری فاصله داخل صورت فلکی دب اکبر. نکته آخر این که تا الان هر چی گفتم در مورد کهکشان‌های فعال بود. به بقیه کهکشان‌ها میگیم کهکشان‌های معمولی یا غیر فعال. اینا هم سیاهچاله مرکزی دارن، اما مقدار گازی که در حال سقوط به داخل این سیاهچاله است اونقدر زیاد نیست که پرتوهای خیلی شدیدی تولید کنه. از نظر ستاره‌شناسا تو زمانهای گذشته تعداد کهکشان‌های فعال بیشتر از امروز بوده. کهکشان خودمونم یه زمانی هسته فعال داشته، اما الان اینطور نیست. احتمالاً بیشتر کهکشان‌های بزرگ تو دوران جوونیشون تبدیل به کویزار میشن، ولی بعدش که مواد اطراف سیاهچاله کمتر میشه آروم میگیرن. شاید 4.5 میلیارد سال بعد که راه شیری با کهکشان آندرومدا برخورد میکنه، ابرسیاهچاله‌های مرکزی جفتشون با هم ترکیب بشن و یه ابرسیاهچاله فعال تشکیل بشه. چون این برخورد باعث میشه گاز کافی در اختیار این سیاهچاله قرار بگیره تا بتونه پرتوهای خیلی شدیدی تولید کنه. مثلا این تصویر از تلسکوپ هابل کهکشان NGC 2623 رو نشون میده که از برخورد دو تا کهکشان کوچیکتر تشکیل شده و تبدیل شده به یک کویزار. هر کدوم از این کهکشان‌های فعال که بررسی کردیم خودشون هم انواع مختلفی دارن، اما این دسته‌بندی‌ها خیلی هم نمیتونن دقیق باشن، چون دنیای ما اونقدر عجیب و غیر منتظره است که دائما نمونه‌های استثنایی پیدا میشه که دسته‌بندی‌های ما رو تغییر میدن. جهان هستی اقیانوسی از میلیاردها کهکشان مختلفه که هر کدومشون برای خودشون یه دنیای متفاوتی هن، با میلیاردها ستاره و سیاره. با این حال وقتی که میریم عقب، هر کهکشان با اون همه عظمتش فقط شبیه یه ذره غباره که توی فضای بی‌نهایت شناوره. مغز ما خیلی ضعیف‌تر از چیزیه که بتونه این اندازه ها رو درک کنه.